دشت‌هایی چه فراخ، کوه‌هایی چه بلند، در گلستانه چه بوی علفی می آمد. من در این آبادی پی چیزی می گشتم، پی خوابی شاید، پی نوری، ریگی، لبخندی. پشت تبریزی ها غفلت پاکی بود که صدایم میزد. پای نیزاری ماندم، باد می آمد، گوش دادم. چه کسی با من حرف می زد؟ سوسماری لغزید. راه افتادم. یونجه‌زاری سر راه، بعد جالیز خیار، بوته های گل رنگ و فراموشی خاک. لب آبی گیوه ها را کندم و نشستم، پاها در آب. من چه سبزم امروز و چه اندازه تنم هوشیار است. نکند اندوهی سر رسد از پس کوه. چه کسی پشت درختان است؟ هیچ. میچرد گاوی در کرد. ظهر تابستان است. سایه ها میدانند که چه تابستانی است. سایه هایی بیلک، گوشه ای روشن و پاک. کودکان احساس، جای بازی اینجاست. زندگی خالی نیست. مهربانی هست، سیب هست، ایمان هست. آری، تا شقایق هست زندگی باید کرد. در دل من چیزی است مثل یک بیشه نور، مثل خواب دم صبح، و چنان بیتابم که دلم میخواهد بدوم تا ته دشت، بروم تا سر کوه. دورها آوایی است که مرا میخواند.